بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم. در این برنامه به سوالات رسیده سوی پاسخ داده خواهد شد. شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید، سوالاتون رو مطرح بفرمایید تا در برنامه‌های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. با توفیق الهی و عنایتش، اولین سوالی که در این برنامه ما آغازش خواهیم کرد اینه که برادر یا خواهری میفرمایند زمان خواندن سوره الکهف، یعنی در روز جمعه، چه موقعی هست؟ منظورم اینه که آیا بعد از نماز جمعه قبول هست یا نه؟ اولا اینکه چنانچه سوالشون نوشته بودن، خوندن سوره کهف چه زمانی بایستی باشه؟ باید نداره که بگیم حالا حتما می بایستی خونده بشه، مگر اینکه بگیم حالا باید یعنی در جواز و غیر جواز، یعنی اینکه چه زمانی جایز هست و چه زمانی حالا بگیم مقبول نیست، جایز نیست یا به هدف نخورده. اما اینکه حالا اون رو الزامی بدونیم، نه. سوره الکهف خوندن در روز جمعه بنا به روایتایی که هست عموماً سنیتشو میرسونه، مستحب بودنشو میرسونه و که محبوب هست، سنت هست و کسی که بخواد انجام بده طبعا فیض خواهد برد، اون برکاتی که درش هست حصول خواهد کرد. پس بایست به منظور الزامی بودن نیست که بگیم حالا الزام باشه، بلکه مستحب هست. در روایت های مختلف اومده و این رو تشویق و ترغیب کرده امت رو به تلاوت کردن سوره الکهف در روز جمعه یا در شب جمعه. چنانچه حالا منظور سوال ایشون این بود که حالا چه زمانی خونده بشه. هست در حدیثی است که از ابو سعید خدری رضی الله عنه میفرماید که من قرأ سوره الکهف لیلة الجمعه، در روایت ایشون اومدن لیلة الجمعه اضاء له من النور فيما بينه و بين بیت العتیق، یعنی کسی که در شب جمعه سوره کهف بخونه یک نوری براش علی کل حال تابیده میشه. حالا ما کار نداریم این نور معنوی هست یا هر چی هست، علی کل حال یا به معنی تیسیر امور هست یا به معنی موفقیت هست. حالا خلاف و شارحین حدیث ما بهش کاری نداریم، اما منظور از حدیث اینه که الان زمانش رو داره یا زمان جواز خوندن سوره کهف را داره بیان میکنه و میفرماید که لیلة الجمعه یعنی شب جمعه. میدونید که شب معمولا دیگه از غروب روز پنجشنبه شروع میشه، یعنی جمعه شب یا پنجشنبه شب. جمعه شب اول مغرب شروع میشه و وقتش ادامه میکنه تا طول فجر. این زمان حالا تعریف شب هستی، از غروب کامل شدن خورشید، یعنی بعد این همراه با نماز مغرب شروع میشه تا نماز فجر. و در روایت دیگری هست از ابن عمر رضی الله عنه میفرماید که من قرأ سوره الکهف فی یوم الجمعه سطع له نور من تحت قدمیه الحدیث. کسی که در روز جمعه سوره کهف بخونه این فیض خواهد برد، نصیبش خواهد شد. پس روایت ها رو اگر جمع کنیم میبینیم که جواز خوندن اون رو داده، چه در شب باشه، شب جمعه باشه، در روز جمعه. در شب جمعه خب کسی بخونه این به هر حال فیض نصیبش خواهد شد و کسی که در روز جمعه بخونه همچنین. پس در روز جمعه تفاوتی نداره که حالا قرائتش قبل از نماز باشه، قبل از نماز جمعه باشه یا بعد از نماز جمعه، چون روز جمعه مطلوب هست، نه بعد از نماز جمعه یا قبل از نماز جمعه. که حالا مقطع دوم سوال که بود اگر بعد از نماز جمعه باشه درست هست یا نه، میگیم بله درست هست اگر حتی قبیل از مغرب باشه. اگر قبل از
نماز مغرب روز جمعه باشه این صحیح است و این بهش عمل شده، اما اگر از این بگذره دیگه اون سنت بهش عمل نشده و اون هدف به دست آورده نشده. پس جوازش هم در شب جمعه هست و هم در روز جمعه. بهترین زمان اینه که حالا انسان بعد از نماز صبح بنشینه و حالا این سوره کهف رو بخونه تا اینکه خونده باشه، یا اینکه افرادایی که نماز جمعه میرن مسجد، مردان که زود برن مسجد جمعه، همونجا الکهفشون رو بخونن. آیا این برای مرد و زن هست؟ بله، میبینیم که لفظ من به کار برده شده در حدیث و این شامل عمومیت داره، یعنی چه مرد باشه چه زن باشه. این حدیث ثابت هست، چه ثوابش باز هست و ثابت هست چه برای زن و چه برای مرد. تکالیف شرعی که میاد معمولاً تا زمانی که مختص نشده که این برای زن هست یا این برای مرد، اون عمومیت پیدا میکنه، چه مسائل حالا در عبادات چه زن باشه چه مرد باشه، حالا هر مکلفی که باشه این شاملش خواهد شد. پس مرد و زن تفاوتی نداره. اون چیزی که مخصوص مرد هست که دیگه به هر حال میاد و اون چیزی که براش مشخص هست و هم چیزی که مال زن هست همچنین. مثلا عده مال زن دیگه برای هست، تکلیفش خاصه برای زنان. ببینیم سوال بعدی که میفرمایند اگر بعد از تقسیم مال ورثه، مال میراث، مال دیگری پیدا بشه حکمش چگونه هست؟ بعد از مدتی میگه که حالا 1 سال یا چند سال گذشته مقدار حالا پیدا شده مال که مال میت بوده و تقسیم شده میراثش، حالا باید این چی کارش کنیم؟ خب یه مشخصه دیگه، برای این حق ورثه هست درش و ورثه ها که مال میت رو بردن همچنین همینجا همین مال رو میبایستی طبق اون اصول چیه تقسیم بشه. چه کسانی وارث این میت بودند الان هم همونها میبایستی این حق نصیبشون بشه، حالا چه فوت کرده باشن چه زنده باشن. به هر حال اگه فوت هم کرده باشن این مال تعلق میگیره، اون قسمت خودش تعلق میگیره به ورثه اون. حالا نحوه تقسیمش اگر شما طبعا بلد نباشین میتونید مراجعه کنید به هیئت فتاوا، به علما و به دادگاه اونجا تا بر اساس اون اصول شریعت اسلامی که قبلا هم تقسیم شده بوده مالتون این چیه تقسیم بشه. حالا زمین باشه، نقدینگی باشه، هر چی میخواد باشه به همین اصول تقسیم میشه. زمین باشه خب به فروش میرسونید و هر کسی از ورثه حق خودشو میگیره. اگر نقدینگی باشه همچنین. اگر بخواید که ها رو زمین اجار بدین خب اجارش برمیگرده به ورثه. به هر حال الامر فیه سعه، یعنی امر میسور هست و مانعی نداره که اینطور نیست که حتما حالا شما بخواید بفروشید. اگر شما اتفاق داشته باشید، ورثه اتفاق با هم داشته باشن، حالا اگر زمین باشه، باغ باشه، هر چیز میخواد باشه و زمین کشاورزی باشه، شما میتونید چیکار کنید؟ ازش استفاده کنید، از اجارش رو با هم تقسیم کنید، همچنان که اصل زمین مال همه هست و درآمدی که پیدا میکنه بر اساس اون حق ارثی داره، هر کسی یک نسبت خاصی داره دیگه طبعا، و همون نسبت ها تقسیم میشه بین اونها. والله اعلم. بله. سوال سوم ما میفرمایند برادرمون یا خواهرمون که کسی که در حج قربانی داشته و نداده، خب باعث چیکار کنه؟ معذرت میخوام، آیا حجش درست هست یا خیر؟ بله حجش درست هست، به هر حال مشکل نیست، اما یه مسئله که هست این که شما فرمودید قربانی داشته. منظور از قربانی همون به هر حال ذبیحه هست که در حرم میبایستی انجام بشه و علتش هم حالا یا ترک واجب هست، همانند حاجیان امروزی خودمون که برای حج احرام میارن، برای حج از خود مکه و به میقات نمیرن و اصل شریعت اینه حج عمره هست، حج به هر حال تمتع هست که عمره انجام دادن و بعد میخوان حج شروع کنن، یا اینکه به هر حال این خود واجبی رو ترک کردن، شبی از شبهای منا نموندن، شب مشعر الحرام نموندن، به هر حال یا اینکه مرتکب خطای و ممنوعیات در زیر احرام که بودن شدن، مثلا حالا عطر استعمال کردن، ناخونشون رو گرفتن، لباس پوشیدن، به عنوان مثال باز انسان چه حالا شاید مجبور بوده، مانی نداره، اما میبایستی یک به هر حال ذبیحه یا قربانی بده به قول خودمون، یا اینکه حالا
جریمه مرتکب شده باشه، خب اونم بازم یک ذبیحه داره که میبایستی انجام بدن. اما اون چیزی که لازم هست این که این فعل میبایستی در حرم صورت بپذیره. یعنی قربانی شما که بنا به حالا سوالتون مطرح فرمودید، این حتما میبایستی مکانش در حرم باشه، گوشتش میبایستی در حرم تقسیم بشه بین فقرای حرم. شما حق ندارید این رو حالا که برگشتین به شهرتون و به کشورتون بخواید اونجا قربانی کنید. نه خیر. اگر کسی داشته باشین که حالا در حرم دارن زندگی میکنن، دانشجو هستن یا به هر حال سفر دارن میکنن به اونجا، شما اونها رو از جانب خودتون وکالت بهشون میدین که ایشون به جای شما این کار رو انجام بدن. این درسته، معنی نداره و صحیح هست. حالا یک قربانی داشته باشین، 2 تا داشته باشین، کمتر 3 تا باشه، کمتر باشه یا همون یکی باشه، مانعی نداره که ایشون یعنی تنها یه نفر وکالتی رو داشته باشه. نه اینطور نیست که اگه 3 تا باشه شما حتما میبایستی 3 نفر رو وکالت بدین. نه خیر، چون چیزی نیست، بلکه یک نفر میتونه وکالتی رو بر عهده بگیره و اون قربانی که شما میفرمایید اونجا انجام بدن براتون. اما کسی که حج نبوده، قصد قربانی داشته و نکرده، فراموش شده یا پیدا نکرده یا اینکه مالی نداشته، حالا چه کار کنید؟ این چیزی مترتب نمیشه بر اون دیگه. اون شخص میدونه که اون من و شمایی که نرفتیم حج قصد قربانی داشتیم، در شهر خودمون قربانی میکنیم دیگه. این همه میدونن. کسی که انجام نداده گناهی نداره، زیرا که نداشته. اگر مشکلش فقر بوده و یا نمیدونسته، معنی نداره و این عذر هست و چیزی هم بر اون مترتب نیست، قضایی هم نداره. سال بعدش اینو خدا توفیق بهش بده، میتونه چیکار کنه؟ انجام بده. و اما او کسی که در حج بوده و این کار رو نکرده، حتما میبایسته در حج این عمل صورت بپذیره، حالا خودش باشه یا وکیلش باشه، مانعی نداره. زمان نقش داره. آیا میبایستی ایام حج باشه که این کار انجام بپذیره، یعنی وکالت شما وکیل شما این کار رو انجام بده، یا هم الان که ماه مثلا چند ماه بعد از حج هست درست هست بگیم بله، یا قبل از حج؟ این درسته، زمان مطرح نیست، معنی نداره، این قضاست. به هر حال قضای فعل هست، شما میتونید هر زمانی رو انجام بدید. همانند روزی دیگه، شما روزه ماه مبارک رمضان داشتید نگرفتید، میبایستی قضا کنید. حالا کسی نمیگه که باید حتما صبر کنید تا اینکه رمضان برسه، چون رمضان جای قضا نیست. همون میبایستی فعل اون زمان انجام به تکلیف اون زمان انجام بشه، نه قضا. اما در حج پس باز شما میتونید که اینجا چی کار کنید؟ در قبل از حج این رو قضا کنید و مشکلی نداره و والله اعلم. سال بعدی ما که برادری میفرمایند اگر شخصی در باشگاهی عضویت داشته باشه و سفر کنه، آیا برادر یا دوست اون میتونه از اون کارت عضویت ایشون استفاده کنه و وارد باشگاه بشه و استفاده کنه؟ ببینید، باشگاه وقتی شما عضوش میشین در اصل میخواد فرصت براتون فراهم کنه، موقعیت براتون فراهم کنه تا از مزایایی که وجود داره استفاده ببرین. و ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه همین سوال رو انشاءالله دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و همون استفاده کردن از کارت عضویت یکی در زمان غیبت خودش، که آیا این صحیح هست یا نه. عرض شد که باشگاه معمولاً با اصدار این کارت و این به هر حال بطاقه عضویت، کارت عضویت، فرصت استفاده کردن از حالا وسایلی که اونجا هست برای شما فراهم میکنه که شما از اونها استفاده کنید و از اونها به هر حال بهره ببرید. چیزی هم ازش کم نخواهد شد. اینطور نیست که شما بخواید چیزی بردارید رو ببرید منزل که اون فاقدش باشه بخواد یکی رو به جاش بیاره یا فراهم کنه، یا اینکه استهلاک حالا سریع الوقت داشته باشه، یعنی ببینید چیزی است که خراب بشه. نه، حالا وسایل به هر حال حالا مال اندام هست، شنا هست، از آب استفاده میکنید، از استخر استفاده میکنید و دیگر وسایلی که وجود داره. به هر حال شما از این منافع چه کار میکنید؟ استفاده میکنید.
تفاوتی نداره که این خود شما باشین یا اینی که کسی دیگه باشه استفاده ببره. المهم این که حق ورودی رو مشخص میکنه که حامل این کارت، دارنده این کارت و میتونه از وارد بشه و استفاده ببره. در اصل اینه، در قانون شریعت اینه که استفاده از منافع کردن که به هر حال ضرر نمیرسونه، کسی که بخواد حالا ایجار کرده باشه اون محل رو، اون وسیله، اون شیء رو، اون جایگاه رو، میتونه اگر خودش شراکت نداشته باشه، شراکت نکنه، میتونه کسی دیگه رو به جای خودش ببره یا میتونه به ایجار بده، میتونه به همون مبلغ به کسی دیگه واگذار کنه. این مسموح هست و این جایزه، زیرا که ضرری نداره برای کسی. یعنی طرف مقابل شما که همون حالا باشگاه باشه ضرری متحمل نمیشه اینکه آقای عبدالله بیاد یا اینکه آقای احمد مشارکت کنه، براش تفاوتی نداره و ضرری هم براش نداره. حالا شنا میکنه در استخرار، هر کسی میخواد باشه، مگر اینکه قانون و انظمه اونجا این اجازه را نده. حتی شاید پشت کارتتون نوشته باشه که حق محصور است برای دارندگان این کارت، به هر حال حق استفاده کردن از وسایل یا حق مشارکت. در قراردادی که به هر حال نوشتند و شما امضا کردید شاید قید شده باشه که غیر از شما کسی حق نداره بیاد استفاده کنه. خب در این صورت المسلمون علی شروطهم هست. در این صورت دیگه شما تا زمانی که خودتون وقت دارید هستین میخواید استفاده ببرین میتونید، اما اگر کسی دیگه غیر از شما بخواد بره، برادرتون باشه، حالا کسی دیگه میخواد باشه، دوستان نزدیک یا بعید، اینها دیگه نمیتونن مشارکت کنن طبق شروطی که و هست و شما امضا کردید، طبق قراردادی که وجود داره دیگه. و حالا اگر قرار میشد که شما این کار رو انجام بدین، واگذار کنید، همون هنگام شروط ذکر میکردیم، میگفتیم که احتمال داره بنده مثلا شاید ماها سفر کنم و این حق واگذار میشه به برادرم تا بیاد ببینم حالا اصحاب نادی و باشگاه، مدرا، اون کسی که با شما قرارداد امضا میکنه، حالا میتونه این اجازه رو بده یا نه. اگر دادن مانعی نداره و الا اگر مقید شده باشید یه شما حق ندارید به هر حال خلاف قرارداد کار کنید. بله، والله اعلم. برمیگردیم مثالی که باز رسیده که اگر کسی در کشوری غیر مسلمان زندگی کنه و بخواد مال اونها رو به هر حال برداره، آیا میتونه؟ اونها تاکید میکنه که اونها مسلمان نیستن. خب سوالش یک کم حالا طولانی هست و هدفش همینه که میخواد ایشون که در کشور غیر مسلمان زندگی میکنن اگر فرصت پیدا کنه و بخواد حالا بگیم دست درازی کنه به اموال اونها، اموال شخص باشه، اموال دولت باشه، اموال هر چی میخواد باشه، آیا اجازه هست یا نه؟ ببینید شریعت، قرآن وقتی که سرقت رو حرام دونسته و حکم براش تعیین کرده و همون قطع دست هست، دیگه نگفته این مال برادر مسلمانتون باشه یا مال در کشور مسلمان باشه یا مال خویشاوندانتون باشه یا مال کافر جایز هست، همچین چیزی نه، خیر قید نکرده، بلکه مستقیما فرمود والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما جزاء بما کسبا نکالا من الله. حالا کسی که دزدی میکنه، چه مرد باشه چه زن باشه، ببینید دیگه قید نفرمود که من اموالکم بگه، درسته؟ یعنی از اموال شما، نه، السارق و سارقة فاقطعوا ایدیهما، دیگه مباشرتا سرقت ثابت بشه، مال چه کسی هست مطرح نیست که این مال مسلمان باشه یا مال غیر مسلمان باشه. در شریعت ببینید حکم سرقت، دزدی کردن عموما حرام هست، از کبائر هست، گناه کبیره، گناهی است که توبه به هر حال نصوح لازم داره. اینطور نیست که با اعمال نیک شما از بین بره، محو بشه، ساقط بشه از شما،
با همون دعاها و استغفارهایی که انجام میدید، اذکاری که میکنید، عباداتی که میکنید بخواد پاک بشه. نه خیر، گناهان کبیره پاک شدنی نیست مگر با توبه نصوح. توبه نصوح اینه که شما حالا شرایط داره که شما دیگه کاملا پشیمان شده باشین از اون چیز، از اون واقعی که از شما سر زده. اگر حق و حقوق افراد هست باید حتما به اونها برگردونید، ازشون عذرخواهی کنید، یا به هر حال اگر شما نمیتونید عذرخواهی کنید، یعنی روبرو بشید، این حق را مهما کان میبایستی به اونها برسه و در به هر حال دایره تصرف اونها قرار بگیره و همچنین بدتون بیاد از اون چیزی که از اون سر زده و تعهد داشته باشید بین خودتون و خداوند عزوجل که این کار از اون سر نزنه و الا طبعا میدونید که جزاش کبائر جزاش جهنم هست، برمیگرده به اراده خداوند عزوجل. ان شاء عذبه و ان شاء غفر له. اگر بخواد عذابش میکنه و اگر بخواد هم اونجا چه کار میکنه، عفو و مغفرت نصیبش خواهد کرد. به هر حال سرقت از گناهان کبیره هست و گناهان کبیره اون چیزی که حد و حدود داره در شریعت مشخص هست، مثل دزدی که قطعیت هست، مثل زنا به هر حال که مشخص هست، به هر حال شرب خمر، تهمت زدن، همه اینها از کبائر هست و حالا چه در قرآن چه در سنت حد و حدودش مشخص شده باشه یا اینکه وعد و وعید داشته باشه به عذاب جهنم. به هر حال همه اینها جزء گناهانی است که از کبائر محسوب میشه و حرام هست مرتکب شدنش. حالا سوال خودمون، پس دزدی کردن عموما حرام هست و جزء کبائر است، حالا چه اموال مسلمان باشه و چه اموال غیر مسلمان باشه و جایز نیست و صحیح نیست. حالا خصوصا برادرمون فرمودن که یا خواهرمون، به هر حال ما برادران رو متهم نکنیم، عموما سوال کننده ما حالا هر کسی میخواد باشه، ایشون فرمودن که در کشورهای غیر مسلمان و تاکیدم میکنه که این صاحب مال به هر حال غیر مسلمان هست. ببینید من فکر میکنم که گناهان من و شما که بخوایم در بلاد غیر اسلامی این کار رو انجام بدیم شاید مضاعف بشه، اضافه بشه بر گناهان یه فردی که در اونجا. چرا؟ زیرا که من و شما نماینده اسلام هستیم و داریم اسلام رو معرفی میکنیم به کسانی که از اسلام خبر ندارن یا اسلام رو نشناختند. من و شما رو به عنوان مسلمان عامل به احکام اسلام کاملا میشناسن. وقتی که حالا بدی یا عمل زشتی خدای نخواسته از یک مسلمان مشاهده بشه در اون محل، طبعا به پای اسلام نوشته میشه. اینجاست که شاید حکمش بگم سنگین‌تر باشه. درسته؟ اینجاست که نبایست انسان باید مواظب باشه و نبایست این کار سر بزنه. و از طرف دیگه شما یا هر کسی که در بلاد غیر مسلمان داره زندگی میکنه میدونید که الان دیگه در عصر ما بر اساس قوانین هایی است که دولت ها قرار دادن شما میبایست حتما ویزه داشته باشین، ویزا داشته باشین، حالا ویزای کار باشه، ویزای سیاحت باشه، ویزای گردشگری باشه، هر چی میخواد باشه. حالا شما بر اساس این ویزا رفتین، شما در اون کشور سکونت پیدا کردین و نشستین، اقامت گرفتین. شما الان متعهد شدین به بسی از قوانین هایی که وجود داره و من جمله ببینید هم شما بر اونها حق پیدا کردین هم اونها برای شما حق پیدا کردن. شما الان حق شماست که در امن باشید، دولت از شما محافظت کنه، از اموال شما محافظت کنه، از شخصیت شما محافظت کنه، نگهداری کنه شما رو. و همچنین شما در مقابل اونها وظیفه شماست که از اموال اونها حفاظت کنید. یعنی تعدی و تجاوز خودت رو بر اونها نبایستی به هر حال اجازه بدید که صورت بپذیره. حرام هست که شما هم به اونها حمله کنید. حرام است که شما به هر حال به اصطلاح خودمون دست درازی کنید به اموال اونها. در مقابل همچنان که مال شما بر اونها حرامه، اموال اونها هم برای شما حرامه. حالا به غض نظر از اینکه اونها اسلام داشته باشن اسلام نداشته باشن، شما معاهده هایی را امضا کردین، تعهداتی دادین، قراردادهایی امضا کردین که به هر حال متنش اینه، فوایدش اینه دیگه که نوشته قید شده که شما نبایست این کارها رو انجام بدین. احترام کنید به قانونی که وجود داره، دستوراتی که هست. شما واجب شماست و لازم شماست که اون را اجرا کنید
یعنی بهش احترام بذارید. اگر از دیدگاه من شما حرام باشه مثلا، خب من شما حق ندارید مرتکب بشیم، نه اینکه شما حق دارید که حالا اغتشاش به وجود بیارین و مسائل دیگه. نه، این حرام هست و این جایز نیست. امام شافعی رحمه الله میفرماید که کسی که در دارالحرب یعنی دار کفر زندگی میکنه، زمانی که زندگی کرد و امنیت بهش دادن، یعنی قرارداد براش امضا کردن، دیگه خود او و اموالش و وابستگانش برای طبق قانون اونجا بر اونا حرام است که بهش تجاوز کنند. همچنین برعکسش، همچنین که خدمتتون عرض شد، ایشون حق ندارن که به هر حال به اموال و دارایی اونجا چیکار کنه، دست درازی کنه و قانون اونجا رو بخواد زیر پا بذاره. و امام شافعی درباره این مسئله میفرماید که درباره این مسئله که اموال اونها حرام است، اولا چون شما مسلمان هستین، بنابراین یک مسلمان اون چیزی که مال خودش نیست حق نداره برداره. درسته در حدیثی است که در رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمود که اموال شما، خونهای شما و اموالتون و آبروتون بر چی همدیگه حرام هست، حالا چی برسه در مقابل دیگران حرام هست دیگه. و همچنین اموال اهل ذمت که شما الان دیگه در بین اونها دارید زندگی میکنید برای شما حرام هست. همچنین بنا به حالا تعهداتی که وجود داره، شرط سومش بازم اینه که بنا به معاهده‌ای که وجود داره بین خود شما و اونها، حالا اموالتون بر هم دیگه چی حرام شده مگر با طیب نفس، الا ان تكون تجارتا عن تراض منکم، مگر که در تجارت خرید و فروش هست دیگه، این معنی نداره. اما عموما به مجرد اینها که اونها کفر دارن، شما نه بخواهید اموالشون رو دست درازی کنید و بردارید، بهش تجاوز کنید یا اونها رو اصلا از بین ببرید، حرام هست و جایز نیست و جزء گناهان کبیره به حساب میاد. ولو حتی اموال غیر محترم هم باشه از دیدگاه من شما، خمر باشه از دیدگاه من شما حرام هست. شما حق ندارید مال دیگران رو که حالا در منزل خودشون دارن ازش استفاده میکنن و یا در محل دارن میفروشن، شما بخواید اونا به آتش بکشید مثلا، نه خیر، حرام هست برای شما، کار نداره، شما حق ندارید این کارو بکنید. اینجا در حال طولانی نکنیم، خلاص این که این کار حرام هست و جایز نیست و خصوصا برای یک فرد مسلمان. سال بعدی ما بازم حالا ما نمیدونیم، انشالله زارن میخوان که این سوال بعدی ما رو در بعد از میان برنامه مطرح بشه. زارن یک میان برنامه داریم، میان برنامه رو با هم دیگه میبینیم و بعد برمیگردیم انشالله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوال جدیدی که هست که آیا میت از حال ما اطلاع پیدا میکنه و یا نه. حالا این سوال شده، شاید میخواد حالا دلیل شرعیش بفهمه، اما حالا به من شما چی که میت متوجه بشه که حالا احوال روزگار اینجا چی هست و چی نیست. اینترنت ها جدید اومده به بازار، یا اینکه وسایل دیگری اومده، یا حال احوال شما چطور هست، یا کرونا چطور هست یا چطور نیست. حالا این چه فایده میرسونه که اونا پیدا علمش به اینجا برسه یا نرسه، یا اینکه ما بدونیم اونا میدونن یا نمیدونن، باز چه فایده‌ای داره و چه مزایایی داره. ببینید، اولا که اونها عملشون منقطع شده در دنیا دیگه، صحیفه اعمالشون برچیده شده، تموم شد. زمان تکلیف براشون سر رفته، تکلیفی ندارن. اون اطلاع پیدا کردن از حال احوال همدیگه یا شادی داره یا غم داره. در کنار غم اجر و ثواب نوشته میشه، در کنار شادی ها اگر انسان شکر کنه و شکر نعمت رو به جا بیاره، بعداً براش ثواب نوشته میشه. اونایی که زیر خاکند از این مسئله دیگه تمام حالا رها یافتن دیگه، پس اثری نداره و هیچ معنایی هم نداره که اونها شاد بشن یا ناراحت بشن. این اصل برای اونها هیچ معنایی نداره و ظاهر اینو میرسونه که اونها کاملا در این مسئله اینا بی‌تفاوت باشن. هیچ دلیل ثابتی وجود نداره که اموات از حال و احوال ما اطلاع پیدا میکنن. هیچ دلیلی نداره. این مسئله غیبی است و مسئله است که
ما فقط میدونیم که حیات برزخ هست، به هر حال حالا گناه و ثواب اثر داره اونجا و اونا نتیجه اعمال و عملکردهای خودشون و ایمانشون دارن میبینن. این ما ایمان داریم چگونه و به چه نحوی، به هر حال الله اعلم و ما در این باره حالا به هر حال نظریه پردازی نداریم، زیرا که مسئله هست. احادیثی که اومده خب به اون حدیث به اون صحت نیست، مگر حدیثی که حالا درباره سلام هست که یا اینکه حدیث میاد که هر کسی که در دنیا کسی که فوت کرده دوستی عزیزی برادری از کنارش بگذره یا بره سلامش کنه و در کنارش قرار بگیره، اونو متوجه میشه و میشناسدش، چنانچه در دنیا میشناختش. این حدیث وجود داره. خب این هم اگه باشه مقطعی هست، یعنی زمانی که فرد به هر حال سلام میکنه یا دعا میکنه متوجه میشه که این عزیز براش چی دعا کرده یا سلام کرده. اما اینکه حالات کل ما رو بدونن و حرکت ها رو به هر حال حالا مشاهده کنن و مسائل دیگه، نه، چنین چیزی نیست و لازم نیست. اما اون چیزی که لازم هست و دین به هر حال بهش پرداخته نسبت به اموال، این که احترام اونها حفظ بشه، برای اونها دعا کنیم و برای اونها به هر حال در خیراتمون اونها را مشارکت دهیم، از خداوند بخوایم که اجر و ثوابی که ما به دست بیاریم از صدقاتمون، از عباداتی که هست، از ادعیه‌ای که داریم، که خداوند به اونها برسونه و درجه اونها ببره بالا، از به هر حال از لغزش‌هاشون چشم پوشی کنه. اینها سنته، اینها درست است. این که ما و شما عبرت بگیریم این مطلوبه. اما این که حالا ما بدونیم ایشون میدونن که پسرش ازدواج کرده یا ندونه، پسرش ماشین جدید گرفته، آخرین سیستم گرفته یا نه، خب منزلش تمام شده، بله، این مسائل حالا بدونن یا ندونن چندان اثری نداره و فایده‌ای براشون نمیرسونه و نه برای من و شما فایده داره که ما بدونیم اینا میدونن یا نمیدونن، ارزشی نداره. پس مراعات کردن آداب و رسوم به هر حال شریعت در قبال افراد حالا که ما از دست دادیمشون، اینها مطلوب هست. اینها درش حالا اجر و ثواب برای من و شما داره و برای اونها ارزش و ثوابی داره یا اینکه درجاتی داره. اما اینکه حالا احوال اونها چطور هست و ما چطور هستیم این معنی نداره برادر من و زیاد نبایستی به هر حال فکرمون به این مشغول کنیم. سوالی است که میفرمایند زنی که از شوهرش طلاق گرفته باشه و خب هنوز ازدواج نکرده، مدتی گذشته و هنوز ازدواج نکرده، آیا میتونه به این شوهر باز برگردن به هم دیگه، یعنی باز با همین شوهر ازدواج کنه؟ فرزند البته ندارن. خب سوال مشخصه. یک خانمی به هر حال از همسرش جدا شده یا شوهرش اون رو طلاق داده، حالا ازدواج مجدد برای اینها صورت نگرفته، برای این خانم، اون چیزی که در سال برمیاد، و آیا میتونه بر بگرده یعنی باز با همون شوهر اولیش که اون رو طلاق داده ازدواج کنه یا نه؟ بگیم که ببینید طلاق گونه‌هایی داره، انواع داره. اگر طلاق اول و دومشون باشه که ایشون از همدیگه جدا شدن و مدت گذشته، زمان رجعیت گذشته، مرد دیگه به هر حال اون رو برنگردونده به تحت اسمت خودش اینا، تا اینکه عده اون به سر رفته، حالا میخوان بعد از مدتی میخوان برگردن، میتونن، زیرا که طلاق رجعی بوده و الطلاق مرتان قرآن هم میفرماید که طلاق مراحل داره. در مرحله اول و دوم میتونن به هم دیگه برگردن. میفرماید که الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان، یعنی طلاق مراحل داره و در این دو مرحله مرد میتونه و اونها میتونن با همدیگه در کنار همدیگه زندگی کنن، زندگی خودشون ادامه بدن طبق عرف و معمول، و یا اینکه با ادب و احترام از همدیگه جدا بشن. او تسریح به احسان، به نیکی از همدیگه چیکار کنن؟ جدا بشن. این هم هست. اما اگر طلاق آخر باشه، همون طلاق بائن باشه،
دیگه قرآن میفرماید فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا غیره فان طلقها فلا تحل له من بعد. اگر بعد از اون طلاق مرتان که شد باز طلاقش بده دیگه نمیتونن برگردن تا اینکه اون زن چیکار کنه؟ شوهر دیگر انتخاب کنه، به هر حال همسر کسی دیگه باشه. اگر اون هم طلاقش داد حالا دیگه زندگی از نو شروع میشه. این آقا بخواد خواستگارش بیاد مانی نداره. پس ببینید اگر ایشون یک طلاقشون داده باشند و خب دیگه اون رو بر نگردونده به سر زندگی و منزل خیش، گذشته دیگه، اون خونه پدرش نشسته الان 1 سال گذشته، این هم همچنین، حالا هیچ کدوم ازدواج نکردن. الان زمان رسیده که اینها به فکر اومدن که برگردن به سر زندگی خودشون و در کنار همدیگه باشن، بهتر هست. خب اینجا دیگه مرد میاد خواستگاری بازیه، برای مجددا میاد خواستگاری میکنه از این دختر، از این خانم، از خانم خودش که سابقا خانمش بوده خواستگاری میکنه و میتونن اگر هر دو رضایت داشته باشن میتونن چه ازدواج کنن با همدیگه و در کنار باشن. و قرآن دستور داده به پدران در اینجا که ممانعت به خرج ندن اونها رو، یعنی ممانعتی به خرج ندن که بخوان حالا زن رو میگن چون اول طلاقش داده حالا بد نمیدیم. نه، اینا حق نداره این کارو بکنن، بلکه بهتره که چیه همون شوهر خودش اون رو برگردونه و با همسر خودش زندگی کنه. خب اما طلاقش محسوب هست، یعنی اینطور نیست که الان دیگه 3 طلاق از نو، نه، یک طلاق گذشته که به هر حال چون در عده بوده، رجعی بوده و باین نبوده، این براش محسوب میشه و میتونه که باش ازدواج کنه، ازدواج مجدد، مهر جدید. طبعا اون مهر خانم برداشته، دیگر هم مهر مستحق هست که بهش بدن، میبایستی هم بده، حق هم داره، زیرا میخواد خودش تسلیم مرد کنه دیگه، میخواد سر زندگی خودش بر بگرده دیگه. حالا این قانون هست و مهر میبایستی جدید بهش بده و حالا 2 طلاق دیگه هم بوده، میتونن در کنار هم دیگه زندگی کنن. اما اگر طلاق باین باشه، غیر رجعی باشه، یعنی بعد از 2 بار طلاقش داده باشه، الان طلاقش داده و این زن ازدواج نکرده، 1 سال 2 سال هم گذشته، میخواد بر بگرده به شوهر اولش، دیگه نمیتونه، اینجا دیگه نمیتونه. حتما میبایستی صبر کنه تا اینکه ازدواجی صورت بگیره این خانم با کسی دیگه. حال اگر بازم زندگی به کامشون نبود، موفقیت نبود براشون، دیگه طلاق گرفت، حالا میتونید این آقای اول بیاد سراغش و باش ازدواج کنه. بله، حتی شاید بگیم این احکام فقهی اون خیلی به هر حال راه‌های داره، اما عموما حالات افراد رو، خانواده ها رو در نظر میگیره، مصلحت زن رو در نظر میگیره و همچنین مصلحت فرد. بله، که به هر حال امیدوارم که ایشون بتونن در کنار هم دیگه زندگی کنن. کار بیش نداریم این مسئله و امید است که پدر دختر به هر حال ممانعتی به خرج نده، اگر خصوصا در طلاق اول و دوم بوده اجازه بده که ایشون برگردن به زندگی خودشون و در کنار هم. حالا دیگه من فکر کنم با این مشکلی که براشون پیش اومده دیگه قدر همدیگر بهتر بدونن. این سالی است درباره نماز که میفرمایند آیا نماز عصر سنت قبلیه دارد؟ در سنت هایی که در احادیث سنت اومده بیان سنت کرده رواتب، نماز عصر قبلیه نداره. پس میگیم که علمای یا فقهای مذاهب چارگانه بر این هستند که نماز عصر مؤکد، سنت راتبه و مؤکد نداره، یعنی مانند ظهر که 4 رکعت قبلش هست، 2 رکعت بعدش. از نماز فجر که بخوایم شروع کنیم میگیم 2 رکعت قبلیه داره، بعدیه نداره. نماز ظهر قبلیه داره، بعدیه هم داره، حالا 4 رکعت و 2 رکعت. نماز مغرب بعدیه داره، نماز عشا هم چیه؟ بعدیه داره. اما نماز مغرب مثلا سنتی که 2 رکعت خفیف خونده بشه، رسول الله خونده، اما جزء به هر حال مؤکد و راتبه به حساب نمیاد. همچنین عصر گفتن 2 رکعت خفیف وجود داره اما نه مؤکد هست. نمازهایی که راتبه باشه یعنی مثل یک مقدمه است بر یک فعل در یک کاری، نماز راتبه همچنین نماز ظهر داره اما نماز عصر نداره. نماز مغرب
قبلیه همچنین نداره که مؤکده باشه. همچنین نماز عشا و همچنین نماز فجر برای بعدیه. البته اینها هست که قبلی و بعدیه، اما بقیه نه. سوال بعدی ما که بازم میایم برای نماز میخونیم که اگر کسی وارد نماز شد و امام رکعت سومش بود، آیا و برای ما دیگه اول حساب بشه، آیا سوره فاتحه خوندن برامون لازم هست؟ ببین برادرم، خطاب کردم برادرم زیر که نماز جماعت خوند و نماز جماعت معمولا مردان هستن که وارد مسجد میشن میخونن. حالا خانم ها شد بگیم قعر بیوتهن خیر لهن، نماز بر اصل این بر اینه که خواهران در منازل خودشون نماز بخونن، نه در مسجد. اصل اینه. حالا پس این برادری که وارد مسجد شد، امام که و نماز رکعت سوم چهارمش باشه، طبعا نماز شما رکعت اول و دومتون به حساب میاد، ادامه میدید با امام. رکعت اول شما طبعا سوره فاتحه داره و یک سوره هم براتون سنته. حالا اگر شما برسید، اگر امام سریع بخونه که بعد از فاتحه معمولا میره رکوع، اگر شما قرائتتون سریعتر از امام باشه که بعد از سوره فاتحه فرصت پیدا کردید، حالا سوره کوچیکی رو سوره اخلاص باشه یا سوره معوذتین باشه یا به هر حال کافرون باشه، هر چی بخواد باشه، اگر فرصت پیدا کردید میخونید، مانی نداره. هرچند که گفته شده که حتی رکعت سوم چهارم گاهی سنته، چنانچه به هر حال علما و محدثین باز فرمودن که سنت باز سوره های خونده بشه، اینطور نباشه که دیگه نهی مطلق باشه که اصلا جایز نیست. پس شما هم میتونید بخونید، فرصت پیدا کردید میخونید، فرصت پیدا نکردین مانی نداره، زیرا که از امام تبعیت میکنید. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تا برنامه بعدی ان شاء الله تعالی.